Central goal of the terrorists is the brutal oppression of women, and not only the women of Afghanistan. برای هر لحظه ترسیدن، برای ناامیدی تا وقت پوسیدن، برای انفجار و خونهای خواهرامون و زور سربازای دشمن را بوسیدن، برای آوارگی، برای بیپولی، برای آرزوی یک خواب معمولی، برای این کشوری که زیر چکمه ها بود، برای تمایل به عشقهای دستوری، برای نگاه های آلوده، برای کوچه ها و ترکشای فرسوده، برای خاکمان و کشته های بیشمارش، برای لذت ها و سفرهای ممنوعه، برای حرف مفت معروفای بی صرفه، برای مادری که گم میشه این لحظه، برای دشمنی که میخنده، برای تو نوشتم برای آینده، برای تو ای دختر همسایه، نزار شود خانه تو مثل ما خرابه، نزار از دست بره سرگذشت آرزوها، نزار که توی خاک جنگ باشه هر ساله، میخوان که ابزاشی با شعار تو خالی، میخوان که برنشی با فرهنگ پوشالی، برای زورگویی کشورگشایی، میخوان که نابود ریشه های ایرانی، برای امنیت، تحصیل، دانایی، برای مرد، وفاداری، آبادی، برای این که به تمدن تو چشم دارن، برای زن، زندگی، آگاهی.